بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم طهرني فيه من الدنس والأقدار، وصبرني فيه على كائنات الأقدار، ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار بعونك يا قرة عين المساكين. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک رمضانی چکسومی جغ دعا پی معنا پدی طول زرینده. اللهم خدایا پروردگارا طهرنی فیه، خدایا نپاک بزل سخن اشی پا ماه مبارک رمضان الزانک من الدنس والاقذار، گناه ود تریمانی شیطانو نه گناه تریمانی شیطان. خدایا پروردگارا نا یرز دی ماه مبارک رمضان الزیانک پاک بودل سخن اشیپا. پیغمبر اکرم فی فرسام کسالت الشقیو من حرم فیه غفران الله. شقاوت میده سوچک پین ماه مبارک رمضان الزاو خوی کنرگالو خوری گناه کن مغفرت مچا دیو لیگی بدبخ می اندر. خدایا پروردگارا مچی گناه کن دیل زیان و یریف سحمزات بود مغفرت بسمت با دیل زامرگال چگل سخن اشیپا. طهرني فيه من الدنس والأقدار وصبرني فيه على كائنات الأقدار. خدایا یریف سحمزات पे मशीयत यानो ताल्लुक से मुकद्दरात का तो सब्त से होता है, भी से होता है. खुदाया सहमजात पुज मुकद्दर बस खान पु खुदाया मशीयत इंग्लिश खान पु से में पलुशमेनां यरी दे मशीयत लज़ुम से नी बार yang de ci muqaddarat ci yeri सहमजात पुज चो से होता है. यरस मुकद्दर बस खान पे कंगा सब्र बाय पे नसीब ने तौफीक शायद दे बदले सखन आशिपा. लिजा खुदाया सहमजात पे मारिफत योद नरेक इंसान इस मरीज छना सब्र बचा البته چنان صبر بچه، البته دعا بچه، رنگ کوشش بچه ها، ولی علاج بسه، کمایی بسه، البته لوز نه علاج بسه، من نت پو مدد نه. خدای سحمزات پلا صبر بسه شکر بچه. لیزا گاه سوچیک مثلا دنیا تی که مریض همیشه لوسه کوی مرض پکتو مدد په همیشه مرض لوسه نرک مریض لوسه دنیا تی که نرگل نه قیامتی جغایت خلاصه دنیا تی که ارگودم فوقسه همیشه مریض لوسه دنیا که نرگل خان کن قیامت جگه خدای سحمزات پس ثواب رکش از ده بس لوده ثواب کن تنگ متهم مانیم بنا ای باقی نیست تمنا بلکاش دنیا که نچنگ یوتنا نچیر گوگوز کن جواتی که پارا بس بین خدای مشیات لکه تو یورموسون سے پنکین من سپا نچنگ دنیا که سلامت نه سالم لوسه زچتونچا لوسه ایشو نوش سون سے دی ثواب که نائل مسون زرگ جوتپا بلو خلاصه. خدای مشیت لگریکس کن پیکا مقدراتی که راضی سونس صبر باید پی نصیب توفیق شده بله سخن اشیپا و وفقنی فیه للتقا. خدایا دی ماه مبارک رمضان الزیانک صفات تقوا یری سحمزات بله بندگی باید پی خوقپی نل شده بست. تقوا در بله بندگی باید پی خوقپید یری ذات بله بندگی باید پی صفات چگن خوقپی شده بست. و صحبت الابرار نورو میننا یخمو میننا پیغمبر نن قرآن اهل بیت کسل نیم کسل نیم پی کسل نیم محشور شاید پی کسل کن زرکن کن نیم دک پوید پی. خدایا نچنگ نصیب نه توفیق شد دبت لیسو کن اشیپا. صحبت الابرار زربنا نورو میذارین نورو زرکن خدای اسفرتن کن پیغمبر اسفرتن کن قرآن اسفرتن کن اهل بیت اسفرتن کنن نورو این دون نیم اچنگ دوک باید نصیب نه توفیق شد بود بیعونی که خدایا یری سحمزات پس رخ بسه یا قرة عین المساکین لی مسکین کنی میگی تتذرینده انسان نیلبچن سوسه نداری چانه ها گنگا نیلبچن البتن هتن تمام نورو صفات مثل سخن اشیپا هم دنیات هم معنویات نیلبه هم مادیات نیلبه. انسان لگه نیلبه پکتو حقیقتی که شد پا نیم بنا دی نیلبه کن علم نیلبه
ایمان یلبا تقوای یلبا دنیاتی زچتونچی یلبا پنی یلبا دیون گنگما انسان لچوت پانیم بنا دین یلبا کنگما برطرف بکن بو ذات مقدس اند خداوند سبحان ذات قدوس یلبا کنگما برطرف بچین البته سو اسباب مادی ذریعه کا سو بدون اسباب مادی من خلاصه دین یلبا کنگما تر بکن بو ذات قدوس اندر با چوت پانیم بنا مسکین کنی میگی تتا پچی شچین در بانیم بنا خدا ارسح مزاد پچ هچسین خلاصه یا قررت عین المساکین لی مساکین کنی میگی تتا یعنی میکن سنگ بکن مساکین کنی میکن سنگ بکن اشیپا یرنگ این لی سوکن اشیپا سوچی گس که تو یری کنا رنگ مسکینیت بنا فقر پکا تو احساس سوسیری کنا طلب بنا کوئی رز بی نیاز بسه ها کوئی میک بود حد که بسه میت پجاق چمن لی سوکن اشیپا و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.